یه گربه دیگه اومده غذا میخواد. البته بهش غذا دادم، براش غذا ریختم یه مشت، ولی کم بود. الکس هم ازش خیلی میترسه، اومده اینجا قایم شده، خیلی از اون میترسه. اینا هم اینجا یه حالت اینجوریه، اون داره معو معو میکنه. قبلا هم یکی دو بار الکس البته زده، دعواشون هم شده. الکس هم این شکلی هم الکس اینجا نشسته داره از ترس اینجا قایم شده، داره اون رو نگاه میکنه. حالا ما موندیم این وسط، الکس میترسه یا اون گشنه. البته بهش یه ذره غذا دادم که سیر شه، اونم گربه مظلومیه.